in the kitchen's bright, cooking joy from day to night. Every dish a tasty song. Let's cook together, come along. Bang, bang. داستان از اینجا شروع شد که من یه غذای خیلی معروف توی ترکیه رو سفارش دادم که خیلی ارزونه. بهش میگن پیلاو اوستو تاووک. مرغ روی برنج میریزن ولی کلا هیچ ادویه خاصی بهش نمیزنن و من تصمیم گرفتم که کاملا تغییرش بدم و به یه غذای ایرانی خیلی خوشمزه تبدیلش کنم. به 2 تا تخم مرغ احتیاج داشتم، یه کمی زعفرون و یه کم ماست چکیده یا ماست پرچرب. 2 تا تخم مرغ خوب زدم، بهش 2 قاشق غذاخوری ماست چکیده اضافه کردم و 2 قاشق غذاخوری زعفرون آب شده. خوبی این غذا اینه که مرغ و کامل روی برنج میذاره و میتونید جداش کنین و مزه دارش کنید. مرغ و کامل جدا کردم، برنج و همش رو توی ترکیب تخم مرغی ریختم و هم زدم و به مرغ یه مقداری زعفرون و نمک و فلفل اضافه کردم. البته که اگه وقت داشته باشین خیلی میتونید مرغ و مزه دار کنید چون تقریبا هیچ مزه خاصی نداره و هیچ ادویه‌ای بهش اضافه نشده. من توی پلوپز درستش کردم ولی شما میتونید توی قابلمه روی گازم درست بکنید. یکم کره و روغن کف قابلمه ریختم، برنج رو روش ریختم و وسطش مرغ رو گذاشتم و دوباره روش برنج و درش رو گذاشتم برای 40-45 دقیقه خوب بپزه. خیلی خوب شد. اصلا فکر نمی‌کردم انقدر خوب میشه. خودم فکر نمی‌کردم انقدر خوب میشه. به نظرم حتما امتحانش کن. اگه این ویدیو رو دوست داشتی ویدیو رو لایک کن و به کانالم سابسکرایب کن. میبینمت.